به تعبیر پیامبر علیه الصلاه و السلام، ذاکر و غیر ذاکر به مانند زنده و مرده هست. کسی که ذکر می کند و به یاد خدا هست دل زنده هست، و کسی که ذکر نمی کند و به یاد خدا نیست دل مرده هست. دلهای زنده و دلهای مرده، چه تعبیر زیبایی. وقتی انسان ذکر می کند، دریای ناآرام دل انسان آرام میشه. وقتی انسان ذکر میکنه، آسایش به رفاه قلبی به دست میاره. یک نوع ذکر همین است که با زبان ذکر میکنیم: سبحان الله، الحمدلله، الله اکبر، لا اله الا الله میگیم. و یک نوع ذکر اینه که در دل خود الله را یاد میکنیم و به یاد الله هستیم. هر یک از ما در زندگی خود فرد خصوصی، عزیز و دوست داشتنی داریم که در هر جا باشیم او در خاطر ما هست و او در ذهن ما هست. اگر در سفر باشیم او به ذهن ما هست، اگر در حضر باشیم او در خاطر ما هست، اگر به بازار باشیم یا صنف باشیم یا در جمعی از دوستان باشیم، او هم در خاطر و در ذهن ما می باشه. بلا تشبیه، یاد قلبی و ذکر قلبی همین گونه است که در هر جا و هر زمان باید به یاد الله باشیم. در بازار به یاد خدا باشیم، در خانه به یاد خدا باشیم، در جمع دوستان به یاد خدا باشیم، به سفر میریم به یاد خدا باشیم، تجارت میکنیم به یاد خدا باشیم، معامله داریم به یاد خدا باشیم. ذکر فواید زیاد در زندگی داره. ابن قیم جوزی رحمه الله بیش از 100 فایده از ذکر در کتاب الوابل الصیب من الکلم الطیب ذکر میکنه، که ما چند فایده از فواید ذکر بر می شماریم. اول، ذکر باعث آرامش دل انسان میشه. ذاکر دل آرام داره، مانند دریا که آرام هست. وقتی انسان ذکر میکنه و یاد الله رو میکنه، آسایش قلبی و رفاه دل داره. در این دنیا کم نیستن کسانی که از استرس‌های درونی و فشارهای روانی و استراب‌های فکری رنج می‌برند، و چه بسا که راه چاره نمی‌بینند و دست به خودکشی می‌زنند تا بلکن به آرامش برسند. مرلین مونرو بازیگر سینمایی بود. او خدای سینما و خدای زیبایی می گفتن، از بس که زیبا بود و بازیگر موفق و خوبی بود. اما در سن 35 سالگی دست به قتل می زنه و خود را می کشه و از بین می بره و اعدام می کنه، به خاطر اینکه گمان می کنه و فکر می کنه او زیبا نیست و دل او ناآرام هست. دل اون آرام هست. فیدل کاسترو رهبر کوبا بود. فرزند او از سرمایه داران و ثروتمندان دنیا بود. در سن 60 سالگی دست به خودکشی میزنه. آمار خودکشی در جهان غیر اسلام وحشت آفرینه، مگر نه اینکه یکی از علتهای این خودکشی نبود آرامش در زندگی هست. الا بذکر الله تطمئن القلوب، آگاه باش که به یاد الله دلها آرام میشه و قلبها آرام میشه. دومین فایده ذکر اینه که ذاکر زیر سایه عرش الله قرار داره در قیامت. روز قیامت بر اثر نزدیکی خورشید به انسان،
بعضی از مردما تا زانو غرق عرقند و بعضی از مردما تا شکم و بعضی تا گردن غرق عرقند، هر کس به اساس اعمال خود. اما بندگانی هم وجود دارند که الله اونها زیر سایه عرش خود دعوت میکنه، اونا آدمای خاصی هن. رجل ذکر الله خالیا ففاضت عیناه، مردی که یاد الله در تنهایی میکنه و چشمان او پر از عشق میشه. که عزت و سربلندی که انسان زیر سایه عرش رحمان قرار بگیره. سومین فایده ذکر این است که الله هم به یاد ذاکر و ذکر کننده می باشه، الله هم انسان را یاد میکنه. فذکرونی اذکرکم، شما مرا یاد کنید تا من هم شما را یاد کنم. رسول الله علیه الصلاه و السلام می فرمایند هر قومی که جمع بشند و ذکر و یاد خدا را بکنند و الله را به یاد همدیگر بندازند، الله ملائکه ها در جمع اونا و در مجلس اونها میفرسته، رحمت خود در مجلس اونها میفرسته، آرامش خود در مجلس اونها میفرسته و آنها در پیش ملائکه یاد میکنه. الله در نزد ملائکه یادی از این بندگان ذاکر خود میکنه و افتخار میکنه. چه افتخار بزرگی که الله ما را یاد کنه. و چهارمین فایده ذکر این که ذکر انسان را در قلعه محافظت داخل میکنه، ذکر انسان را حفاظت میکنه، باعث میشه که به انسان ضرر نرسه. اگر کسی صبح یا شام بسم الله الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السمیع العلیم سه مرتبه میخونه، الله رو حفاظت میکنه و خداوند از این که به او ضرر برسانه کسی او رو حفظ میکنه. همچنین بدن انسان در حفاظت می باشه. کسی میگه اللهم عافنی فی بدنی، اللهم عافنی فی سمعی، اللهم عافنی فی بصری، لا اله الا انت، اللهم اینی اعوذ بک من الكفر والفقر، لا اله الا انت. از فقر هم محافظت میشیم، از این که بدن ما عافیت نداشته باشه از این هم محافظت میشیم. و پنجمین فایده ذکر این که ذکر باعث غفران و بخشش گناهان میشه. و الذاکرین الله کثیرا و الذاکرات اعد الله لهم مغفرتا و اجرا عظیما. مردانی که ذکر خدا را بسیار میکنند و زنانی که ذکر الله را میکنند، الله مغفرت و مزد بزرگ نصیب اونها میکنه، مغفرتی که پهنای اونا پیدا باشه، مغفرت عظیم و بزرگ الله نصیب ای ذاکرین میکنه، مردانی که ذکر میکنن و زنانی که ذکر میکنن. دوشا دوش مردان، زنان هم ذکر میکنند. و در رمضان نباید لحظات ما خالی از یاد و ذکر خدا باشه. روزگاری حسرت میخوریم که چرا در ثانیه هایی که وقت داشتیم و در دقایقی که وقت داشتیم به یاد الله نبودیم و ذکر خدا را نکردیم. در قیامت، در بهشت، وقتی که مؤمنین فواید زیاد ذکر را میبینند، به هیچ چیزی حسرت نمیخورند جز این که چرا در لحظات و دقایقی که فرصت ذکر کردن بود ذکر نکردند. بلی، باید ذکر در زندگی باشه. اگر ذکر در زندگی بود، فراخی در زندگی هست. اگر ذکر در زندگی نبود، دلگرفتگی عجیب و دلتنگی شدید به انسان مسلط میشه، غم و اندوه به سراغ انسان میایه، انسان هیچ آرام نمیکنه. و من اعرض عن ذکری فإن له معيشة ضنكا، هر کسی که از ذکرم روی بگردانه
زندگی سخت و تنگیر الله به اون میده. الهی نامت نور دیده آشنایان و یادت آیین منزل مشتاقان است.